سلام، وقت شما بخیر. به مجموعه خبری ساعت از رادیو تلویزیون ملی تخار خوش آمدید. امروز سه‌شنبه 3 ماه عقرب سال 1402 هجری خورشیدی، هفتم ماه جماد الاول سال 1445 هجری قمری و 21 ماه نوامبر سال 2023 میلادی. من عبدالله نیازی هستم. در آغاز سرخط چند خبر. بازداشت یک باند 11 نفری سارقین و کیسه‌بران مسلح از سوی پلیس تخار. مسئولان میگویند این باند با استفاده از نام امارت اسلامی و اسلحه غیر قانونی دست به سرقت‌های مسلحانه میزدند. افزایش علاقمندی مردم تخار به صابون‌های وطنی. صابون‌سازان میگویند در صورتی که حمایت شوند صابون‌های مورد نیاز مردم را تولید می‌نمایند. و آغاز کار مقدماتی تطبیق ماستر پلان شهری در کندز. باشندگان هم از این کار حکومت استقبال میکنند. مشروع خبرها. پلیس تخار از بازداشت یک باند 11 نفری سارقین و کیسه‌بران مسلح خبر میدهد. مسئولان مدیریت مبارزه علیه جرایم جنایی پلیس تخار میگویند این افراد مسلح غیر مسئول که با استفاده از نام امارت اسلامی در ولایت‌های شمال و شمال شرقی کشور دست به سرقت‌های مسلحانه می‌زدند در مسیر شهرهای تخار و بدخشان بازداشت شدند و از نزد آنان یک مقدار اسلحه سبک و سنگین نیز به دست آمده است. جلال سنا. مسئولان در مدیریت مبارزه علیه جرایم جنایی پلیس تخار می‌گویند آنان در تازه‌ترین اقدامشان یک باند 11 نفری از سارقین مسلح را که با استفاده از نام امارت اسلامی در ولایت‌های شمال و شمال شرقی کشور دست به سرقت‌های مسلحانه و کیسه‌بری ماهرانه می‌زدند در مسیر شهرهای عمومی تخار و بدخشان شناسایی و بازداشت کردند که از نزد آنان یک مقدار اسلحه سبک و سنگین به دست آمده است. منصوبین مدیریت مبارزه با جرایم جنایی قماندانی امنیه و ولایت تخار یک باند حرفوی 11 نفری سارقین و کیسه‌بران را شناسایی و دستگیر کردند که در ولایت‌های شمال و شمال شرق فعالیت داشتند و از نزد آنان یک تعداد اسلحه مختلف نوع به دست آمده است. همزمان با بازداشت این باند 11 نفری سارقین مسلح، شماری از باشندگان تخار و بدخشان به مدیریت مبارزه علیه جرایم جنایی پلیس این ولایت آمده و ادعا دارند که این افراد میلیون ها افغانی پول نقد و اجناسشان را سرقت نمودند. این باشندگان از حکومت میخواهند در کنار به دست آوردن پول و اجناس مردم از نزد سارقین، آنان را نیز مورد کیفر قرار دهند. همی جو مور اومد موتر ایساد کردم دمی همی سرک گفت دل بغل سرک گرفتن شما مشکوکین شما قاچاق برین چگی همی تریش همه قدر جوان مرد خوب بزیب درشی ابلغ در جانش خی ما گفتیم البته امارت اسلامی مور تک دستبند پلاستیکی زد تلاشی گرفت. حکومت میخواهیم که همی پول ما بعد از مون بیا چیزی که دق اونو میشه باید که شرعاً همی عملی شوه. با گفته این مسئولان تجهیزات نظامی و وسایلی که از نزد سارقین به دست آمده است شامل 1 میل راکت، 4 میل کلاشینکوف، 1 میل M16، 2 میل پیکا و 10 هاست موبایل و پول نقد می باشد که به زودی به نهادهای مربوطه تسلیم داده خواهد شد. تلویزیون جامع ترین وسیله در بخش اطلاع رسانی است. این رسانه دیداری و شنیداری بعد از مجلات و رادیو وارد عمل شد که دیر نگذشته بود در دل و دیده جای گرفت و یک بخشی از برنامه‌های افراد را تشکیل داد. سوم ماه عقرب روز جهانی تلویزیون است و به گفته فعالان رسانه‌ای تلویزیون همانند یک اعضای خانواده مردم از جایگاه خوبی برخوردار است و هر بیننده از این رسانه دیداری خاطره‌های زیادی دارد و خوشحال هستیم که شما بیننده برنامه‌های تلویزیونی ملی هستید. عبدالغفور فایق با مناسبت روز جهانی تلویزیون این گزارش را آماده کرده است. روز جهانی تلویزیون 21 نوامبر. از این روز در اکثر کشورهای جهان به گونه ویژه تجلیل به عمل می آید. فعالین رسانه‌ای تلویزیون را جامع‌ترین وسیله در بخش اطلاع رسانی و تحول آفرینی عنوان نموده می گویند تلویزیون همانند یکی از اعضای خانواده از جایگاه خوبی برخوردار است و هر بیننده از این رسانه دیداری خاطره های زیاد دارند. تلویزیون به عنوان نخستین رسانه دیداری پس از اینکه اختراع شد یک تحول بزرگی را در جامعه اطلاع رسانی و فرهنگ سازی به میان آورد. امروز ما میبینیم که تلویزیون به عنوان یک رسانه دیداری در میان مردم از جایگاه خوبی برخوردار است و علاقمندان زیادی پیدا کرده است و
شخصا خودم بیننده تلویزیون هستم و بیشتر اطلاعات رویدادها و وقایع را از آدرس تلویزیون میبینم و میشنوم و در موردش تصمیم میگیرم. و همچنان به خاطر آگاهی مردم بسیار خوب بوده و همچنان ما علاقه دارم که از طریق تلویزیون خبرهای جهانی و همچنان آن برنامه که به خاطر آگاهی خودم و خانوادم و مردمم بوده باشه با او علاقه دارم و همیشه با علاقمندی در این راستا کار مینمایم. اما در افغانستان نخستین رسانه دیداری تلویزیون ملی افغانستان است که به عنوان یک رسانه مردمی و حکومتی در نزدیک به 100 سال اخیر در بخش‌های فرهنگسازی و اطلاع رسانی نقش سازنده‌ای داشته است و بیننده ها این رسانه دیداری را به دلیل نشر و پخش برنامه‌های متنوعش میپسندند. تلویزیون به عنوان یک وسیله اطلاعات جمعی نقش اساسی را در ساختار یک نظام سالم و ترویج مفکوره ها دارد. بنده به عنوان مسئول اداره رادیو تلویزیون ملی تخار با تیم کاری تلاش میکنیم که به خاطر اذهان عامه روشن ساختن فکرها داشته های ناب اسلامی را در هر بخشی که از بخش علمی است، ادبی است، فرهنگی است، اقتصادی است، اجتماعی است تقدیم ملت و جامعه خود بکنیم. ما به عنوان یک فعال رسانه‌ای سالها در پشت کامرا بودیم، برنامه‌های خوبی را به تصویر کشیدیم تا دیگران بیننده باشند. خودم به تلویزیون علاقه زیادی دارم، از برنامه‌های خوبش استفاده می‌کنم. تلویزیون نخستین بار در سال 1375 هجری تحت نام تلویزیون خلق افغانستان در کشور به گونه رسمی نشراتش را آغاز نمود که بعد از مدت به نام تلویزیون ملی افغانستان عرض اندام کرد. با گذشتاندن تحولات زیادی در کشور تا حالا خاطره ساز و صدای گویای مردم شده است. اکنون در افغانستان 95 تلویزیون خصوصی بر علاوه تلویزیون ملی نشرات دارند. صابونسازی به گونه سنتی هنوز هم در میان مردم تخار از جایگاه خوبی برخوردار است. در شمار از ولسوالی‌های این ولایت مردم صابون‌های وطنی را نسبت به صابون‌های خارجی بیشتر میپسندند. شماره از صابونسازان در یک کارگاه کوچک صابونسازی در ولسوالی رستاق این ولایت میگویند اگر آنان حمایت مالی شوند میتوانند با ایجاد یک شرکت تولیدی مدرن صابون مورد نیاز مردم را فراهم سازند. شاکر رحیمی گزارش میدهد. صابونسازی به گونه سنتی در ولسوالی رستاق تخار. موادی که در تهیه صابون از آن استفاده می شود، ترکیبی از بقایای روغن زغیر، کاشتک و ترکیبات گیاهی و کیمیاوی که با استفاده از ابتدایی ترین وسایل تولید می شود. عبدالبصیر که از 2 سال بعد این سو چرخش تولید این کارگاه 100 ساله صابونسازی را در رستاق تخار در حرکت نگه داشته است می گوید روزانه 1000 دانه صابون تولید می کند و مشتریان زیادی دارد. در این کاسک سودا سک، سودیم سیلیکیت است، اشقار هم داره، روغن هم داره، روغن زغیر. هر نوع روغن دیگه هم باشه اما ما از روغن زغیر استفاده میکنیم و دیگه رنگ داره، عطر داره. با گفته این صنعتکاران، در صورتی که آنان حمایت شوند، میتوانند این کارگاه تولیدی سنتی را به مدرن تبدیل و صابون مورد نیاز مردم را به سطح کشور فراهم نمایند. در حدود 500 هزار مقدار سرمایه داریم. دیگر روزانه در حدود 500 یا 1000 صابون تولید میکنیم. در بازار بازارمون خوب است. در حدود شاید بازار ده اگر 1000 صابون چی داشته باشیم. سال پیشگی بیشتر صابونهایمون به طرف بدخشان میرفت. یک سرمایه گذاری بکنم و یک شرکتی بزرگتر بسازیم در ولسوالی رستاق بهترتر میشود که با مردم دیگه صابون عرضه کنیم. دیگه وجد نیست که از خارج به ما صابون بیاید. مدیر مکتب لیسه خواجه سبزپوش رستاق که شماری از دانش آموزانش را به خاطر آموزش صابون سازی به گونه عملی به این کارگاه آورده است میگوید صابون های وطنی از کیفیت بالا و بهای مناسب برخوردار است و باید مردم و حکومت تولید کنندگان داخلی را حمایت نمایند. تا
تاجرین ملی مایشان کنه، دولت مایشان کنه، زیر پوشش بگیرن یا خوبتر و بهترتر نسبت به امروز کارشان رنگ رونق بتن، نه تنهایی که برای خودشان زمینه کار را مساعد میسازن، از لحاظ اقتصادی هم در اقتصاد ملی فایده داره. ما از مردم ما از جوانان خود از مردم خود خواهشمند هستیم که بیاین دمی فابریکای ما از همین خریداری بکنن، امتحان بکنن. نیاز نیست که از صابونای خارجی و صابونای بیرون استفاده بکنن. با گفته تولید کنندگان، آنان در کنار تولیدات صابونهای ساده با وزنهای مختلف، صابونهای گیاهی نیز تولید می نمایند که این صابونها در این اواخر از ولایتهای شرقی و شمال شرقی کشور علاقمندان زیادی پیدا کرده است. اکنون هم چند خبر کوتاه. توزیع دور هفتم مواد غذایی برای بیش از 700 فامیل فقیر در ولسوالی ورسج ولایت تخار. پروگرام غذایی جهان یا WFP به همکاری ریاست احیا و انکشاف اتحاد ولایت تخار برای بیش از 700 فامیل فقیر که قبلا از سوی مؤسسات تطبیق کننده یا شلتر فار لایف در ولسوالی ورسج این ولایت شناسایی گردیده بود، مواد غذایی توزیع نمود. مواد یاد شده از قبیل آرد، روغن، دال، پلمپی و نمک می باشد. جلسه نوبتی شورای رهبری پوهنتون تخار برگزار گردید. در این جلسه پیرامون تنظیم محفل دانشجویان فارغ التحصیل سال جاری، عدم استفاده از اصلاحات و کلمات بیگانه در اجرات دفاتر کاری، یومیه بحث و در این مورد تصمیم لازم اتخاذ گردید. اکنون هم از بیرون از ولایت، تمام موانع شارهای پروان با میان از توی ریاست فواید عامه پروان برداشته شده است. مسئولان ریاست فواید عامه این ولایت میگن کوتل شیبر بدیل بزرگ رای سالنگ انتخاب شده و آمادگی ها از بهر رسیدن فصل زمستان به خاطر رفت و برگشت موترهای تاناج بلند اتخاذ شده است. امیر محمد رضایی گزارش میده. مسئولان ریاست فواید عامه پروان از پاکسازی 50 کیلومتر سرک از موانع در مسیر شهرهای عمومی پروان بامیان در ولسوالی های دره قربان خبر داده میگویند مردم در شانه های سرک عمومی منزل مسکونی، دکان و مواشی خانه ساخته بودند که تمامشان برداشته شده و زمینه رفت و برگشت موترهای تناج بلند به صورت بهتر مساعد شده است. پداشلو کلونو که تبدیل داده شلدرون در سرکونو که خلق و یلی استلوه دیوالو نیخی و او بوټی سره کې ونی سره کې غرفه جوړ کړې و په داشلو کلونو کې د سلاون راغلی او خاو د خاورې د شولډرو په څنګه سره اړول سره کې بیخي مکمل نیولای وو. پاکسازی سرک عمومی پروان بامیان از موانع مورد ستایش رانندگان و مردم عام قرار گرفته میگویند تمام پیاده روها از سوی برخی ها در حال غصب قرار گرفته بود. ما بیخی اطمینانی رفتن نمیتونیم، رای ما کلان شده، دو موتر رفت آمد هم کده میتونه، بسیار خوب شده، بسیار زیاد خوب شده. مسیر سرک فضل خدا بسیار پاکاری کردن، دو طرف سرک پاکاری بسیار منظم کردن. این در حال است که شهرهای عمومی سالنگ به دلیل ترمیم اساسی مسدود و کتل شیبر بدیل آن برای موترهای تناج بلند انتخاب شده و به این منظور آمادگی ها از بهر رسیدن فصل زمستان در این شهرها گرفته شده است. کار مقدماتی تطبیق ماسترپلان شهری کندز آغاز کردید. بنابر گفته مسئولان روند سروی بر اساس دستور حکومت مرکزی آغاز شده و بعد زودی کار عملی نیز آغاز می‌گردد. در همین حال باشندگان کندز از این اقدام امارت اسلامی ابراز خوشحالی می‌نمایند و همکاری خود را در این راستا نیز ابراز می‌نمایند. بعد از سالها انتظار سرانجام کار سروی شهر کندز جهت تطبیق ماسترپلان این شهر آغاز شده. بنابر گفته مسئولان این اقدام بر اساس دستور حکومت مرکزی آغاز گردیده و به زودی بقیه کارها برای تطبیق ماسترپلان نیز شروع می شود. سالو کتا دازیر ورکو سمنگ بدا عملی انشاءالله پنیزدو روزو که پنیزدو وقتونو که تطبیقه او. دی منگ مثلا دی امارت سهر پالیسی اوار کار کوی اغا انشاءالله پا عمل کم بیا تطبیقی گی. نو ایردوال دی خبر وی دوی تا منگ اتمنان ورکو دا طول منگ سروی کهو برسی کهو سکم دولتی اغا با دولتی سکم ملکی اغا با منگ استملا کهو او دی اغا قیمت ببیا ورکو. دا دی 15000 کسان دا پر جورسو خرگوط ایدا. وس الحمدلله سبینیم لکه نفوس په کندوز کې شتون دی، د مختلفو ساحونو راغلی دی او دلته زمینه سازی کورونه احساس کړی دی، ورځ تر بلې پورې نفوس زیاتیږي. این اقدام امارت اسلامی باعث خوشحالی باشندگان کندوز نیز گردیده.
آنان میگویند سالها منتظر تطبیق ماستر پلان شهر بودند. حالا که کار تطبیق ماستر پلان این شهر آغاز شده، در این زمینه با تمام توان با حکومت همکاری میکنند. ما حاضر آماده هستیم که اما دکان خودم از دست بدیم به نسلهای بعدی. فعلا وضعیت شما میبینید در شهر خیلی ازدحام است، کسی مریض داره، کسی مشکلات. بالاخره می وطن از ما شماست، باید دوست به همدیگر بتیم. برنامه ماستر پلان، سروی برنامه ماستر پلان به خیر شروع شده و زیاد خوشحال هستیم که به خیر تطبیق شده و بار بار در حکومت جمهوریت حکومت قبلی هم این سروی ها شده بود ولی در عمل چیزی نبود، در حرف میگفتن که تطبیق میشه و تطبیق نشدن. کار مقدماتی یا تطبیق ماستر پلان شهر کندوز در حال آغاز شده است که از سالها بدین سو یکی از خواستهای باشندگان این ولایت از حکومت تطبیق ماستر پلان بود، کاری که میتواند در انکشاف و توسعه شهر کندوز مفید واقع شود. بیننده و شنوندگان عزیز رادیو تلویزیون ملی تخار، این بود مجموعه خبرین ساعت تقدیم شما شد. وقت خوشحالانه گهدار.